سلام، خدا کنه که جلو صحتمند سر حال باشیم. بریم تحلیل از ایتریوم داشته باشیم. ایتریوم که چند روز پیش براتون میگفتم که سعودی است و میتونه که بالا بره، تا فعلا تونسته که 23% فایده بکنه. اگر شما اون زمان ایتریوم خریده بودین تا فعلا 23% فایده کرده بودین یا بالاتر از 10% فایده بودین. حالا بریم در مورد گام‌های بعدی ایتریوم صحبت کنیم که ایتریوم میتونه کجا بره. میتونه قیمت 3600 ببینه یا می قیمت میتونه $2900 آمریکایی ببینه. در مورد لیکویدیشن ها صحبت کردیم که بازار در قیمت‌های بلندتر به اساس لیکویدیشن داره. وقتی لیکویدیشن می داشته باشه قیمت بدون شک رو بالا میره و فعلا هم اگر ما بیایم مثل با الگوهای یا با پترنای کلاسیک ما عمل بکنیم، اینجا میبینیم که سرشانه قشنگ را میبینیم، یعنی بازار سرشانه زده است و میتونه که تا کجا رشد کنه تا قیمت‌های $3800 آمریکایی را یک دانه ایتریوم بالا بره. حالا موقع خوب خرید ایتریوم است یا نه است؟ در مورد این صحبت میکنیم. در مورد خود بیت کوین صحبت میکنیم. کدام ارزها بالا جاتر رفته؟ فعلا جاترین ارزی که بالا رفته ایتریوم خودش بوده که $3300 آمریکایی شده. یادم هست که قیمت‌های 2600 2700 بوده. داخل گروه وی آی پی خود برای بچه‌ها گفتم که خرید میزنیم ایتریوم و ما خودمون گرفتیم ایتریوم و همچنان داخل اینستاگرام خود گفتیم، همچنان داخل یوتیوب خود برای شما گفتیم و حالا بریم ببینیم که قدم‌های بعدی کجاست. آیا ما سیو سود اینجا بکنیم یا این که سیو سود خوب نیست فعلا؟ آیا اینجا ما سیو سود بکنیم یا که سیو سود خوب نیست؟ اگر از اینجا ما تا اینجا مثلا ما برای خود بگیریم که از اینجا رشد کرد تا به اینجا تقریبا 25% ما تونستیم که فایده را از داخل ایتریوم بگیریم و روان ایتریوم میبینین فعلا رو با بالا یا نه سعودی روان است. اگر ما مثلا ترند برزی بکشم میتونین که شما قشنگ متوجه شوین که روان رو با بالا روان است، یعنی که شیب نزولی نداره، شیب سعودی داره. تا این فریم هم 4 ساعته است که برای ما مهم است و زمانی که به این شکل ما شکل میگیره قیمت، میتونیم که قیمت‌های بلندتر نسبت به قیمت فعلی در نظر بگیریم. اما امکان بیشتر میره که از اینجا بازار باز دوباره بیاید، واکنش منفی بده، پول بک بزنه، قیمت‌های مثلا 3150 رو ببینیم و اینجا مثل از یک پین بار ببینیم، یک انگولف ببینیم یا این که برای ما تاییدی روانده بده یا بعدش میتونیم که لانگ بگیریم. اگر اینجا قیمت 2900 و قیمت 2700 شکستانش رو با پایین، میتونیم قیمت‌های پایین‌تر رو بریم ببینیم. پس همیشه وقت یادتون باشه که یک همیشه کل مارجین یا کل پولتون رو وارد یک پوزیشن نکنین، چند تقسیمش بکنین. حالا اینجا خریدین 9 جانتون، اینجا خریدین 9 جانتون، اینجا خریدین 9 جانتون. از این به بعد هم بازار فرصت‌های دیگه این برای شما میده که شما برین از بازار خرید بزنین. 100% برای شما فرصت میده. به این معنی نیست که اوکی امروز خریدی دیگه فرصت وجود نداره. اگر اینجا نمی خریدی، ما اون روز ویدیوی سنو 016 نمیدیدم و نمی خریدم، تمام دیگه خلاص شد، زندگی خراب شد، نمیفهم ایتریوم بالا رفت شد. نه هنوز ایتریوم خیلی زیاد جای داره. میتونه قیمت‌های $400 آمریکایی در روزهای پیشروی ببینه، در هفته‌های پیشروی، در ماه‌های پیشروی ببینه. و هم امکان داره که پایین‌تر بیام. چیزی گفتن نمیتونم. ما خودم به خاطر که ایتریوم خریدیم و بالای سرمایه گذاری کردیم و برای شما در ویدیوهای خودم گفتیم در مورد ایتریوم زیاد صحبت کردیم، در مورد بیت کوین صحبت کردیم، ارزهایی که مادر و پدردار هستن، نه ای که آلت کوین های را برای شما معرفی کرده باشم که صفر میشه یا آلت کوین های باشه که ارزش سرمایه گذاری نداره. داخل صرافی برای من باز دوباره $2 دیگه داده که میتونم با این ترید بکنم. حالا برای شما مثلا هر هفته هر روز بر مبنای از اینکه چقدر ترید میکنیم برای شما یک پول را صرافی میده و میتونید توسط ترید بکنید. مثلا مارکت میگیرم، مثلا مارکت لورج 400 نه، مثلا من میام 200 میگیرم میره، حالا فرض بکنید که 200 برابر پول ما شوه و اوپن لانگ میگیرم مکمل پول خدا، چون مارکت هستم من پوزیشن لانگ گرفتم. حالا ببینیم که این $2 کجا خواهد شد. این $2 من چقدر پول خواهد ساختم. اماونتی که فعلا گرفتیم $500 است، به خاطر $2 ضرب 200 برابر شده، یعنی 2.5 بوده. 200 ضرب 200 بکنین 512 میشه. یعنی ما یک پوزیشن با 512 اوپن کردیم یا باز کردیم. پوزیشن لانگ است. لیکویدیشن ما کجا است؟ نوشته است اینجا. لیکویدیشن پرایس نوشته، یعنی 100% پول لیکوید میشه. قیمت بیت کوین 92595 شوه، یعنی که 92595 این قسمت ها می باشه. خیلی نزدیک است. از خدا بهتون پیشنهاد نمیکنم که لیورج بالا بزنید، ولی یه پول صرافی برای شما فقط میگم که شما میتونید از این پولای رایگان هر چقدر ترید میکنید. شما فرض کنید داخل صرافی میکسی ویکس نمیفهم بایننس یا هم ترید میکنید. اگر حجم تریدهای شما بالا است، از صرافی اگه استفاده بکنین شما میتونید در پولی از اینکه ترید میکنین و عاید میکنین از او جوایز دیگه هم برای شما میده که میتونید از این جوایز باعث از اینکه شما اگه استراتژی برای خود بسازین یا پولای هست که مثلا نگه صفر شما مشکل نداره میتونین ساخته که دیگه صرافی ها بدبختانه برای ما و شما نمیته، ولی این صرافی میته و شما وقتی صرافی ثبت نام میکنین
ایونت های مختلف وجود داره که از $1 گرفته تا 30-40 دلار هم برای شما جوایز میده و شما میتونید جوایز بگیرین. البته که اول باید بعضی کارهایی که صرافی میگه، بعضی اکتیویتی هایی که از سر انجام بدین و بعدش برای شما این چیزا میرسه. یعنی به این معنی نیست که شما فقط برین و رایگان بگیرین و اصلا همه چیز کلاهبرداری باشه. نه، شما کارهایی رو باید انجام بدین و بعد شما میتونید که برای بگیرین از صرافی. حتی شما میتونید داخل خود صرافی بیاین ارزها بیاین و تحلیل بکنید. مثل بیت کوین هم میخوایم تحلیل بکنیم، مثل داخل تریدینگ ویو کار میکنه، یعنی عین شکل تریدینگ ویو رو داره. حالا مثلا ببینید اینجا مناطقی بود که دفعه قبل لیکویدیشن ما بود، یعنی که لیکوید ساخت مرا و آره اینجا من مثلا لانگ گرفتم، اومد بازار من لیکوید ساخت، پس دوباره بالا رفت به خاطر که لیورج من بیشتر از چیزی بود که باید میگرفتم باشم. اون $5 بود ویدیو قبلی هست. حالا اگر بیایم مثلا ما اینجا داخل صرافی بیایم یک ترید انجام بدیم، عین شکل اینجا میتونن تریدتون بسته کنین یا باز بکنین و همچنان مثل تریدینگ ویو میتونین از استفاده بکنین و کانکت بکنین صرافیتون با تریدینگ ویو که اتوماتیک است. حالا روند بیت کوین است. تا این فریم روزانه رو ببینیم. تا این فریم روزانه برای ما فعلا نشان داده است که روند میخواد بالا بره و اولین جایی که بتونه بازار واکنش نشون بده میتونه که قیمتای همچو اینجا باشه. اینجا میتونه که بازار واکنش نشون بده. اینجا جایی است که بازار واکنش خواد نشون بده و اینجا جایی است که ما بفروشیم. چقدر میتونیم فایده بکنیم از این منطقه اگر ما بریم بیت کوین بخریم؟ تقریبا 15% فایده میده. اگر شما داخل صرافی مثل همچون میکسی، لینک از این صرافی رو در دیسکریپشن هست، میتونید که برین ثبت نام بکنین و اگر داخل صرافی برین شما لیورج بگیرین، لیورج 10 مثلا بگیرین، 15% اگر بالا بره با لیورج 10 میشه 150%. ولی اینا متوجه باشین که به این سادگی که من صحبت میکنم نیسته و حتما در موردش خودتون بفهمید، حتما در موردش تحقیق بکنید و بعدش این کارا انجام بدین. حالا تا این فریم ها رو میتونید از این بالا تغییر بدین. تا این فریم مثلا ماهانه میکنین اینجا و میبینین که تا این فریم ماهانه در مووینگ اوریج 50 ویکلی 21، یعنی در 21 مووینگ اوریج فعلا بالای از او تثبیت داده است. هر زمانی که در ماهانه ما بالای از این بودیم روند صعودی نشان داده است. هنوز ما پایین از این بسته یا کلوز ندادیم میشه. اینجا مثلا کلوز دادیم، بازار از قیمت 35000 آف داشت تا چند 60% دیگه، مثلا 56% دیگه تا 15000 بازار آف داشت و فعلا بازار آف نداره و از این منطقه اگر بازار بتونه که تایید بکنه و قیمت بالا بره، اولین جایی که از 1,10,000 $1,900 آمریکایی هر واحد بیت کوین خواد بالا رفت. حالا اگر بریم ایتریوم هم تحلیل بکنیم، تحلیلی که من قبلا هم از ایتریوم داشتم، همون تحلیل پابرجاست. تا این فریم ماهانه‌اش هست، روزانه میتونیم که ببینیم روند یا این مووینگ اوریج کلوز 21 رو به بالا شکستانده و وقتی رو به بالا میشکنه در پول بک ها و میتونه مثل از که اگر رو به پایین بشکنه میای بازار پول بک میزنه، پس دوباره زیر خط میباشه. زمانی که رو به بالا میشکنه میای بالای خط استاد میشه و هی سقف کف بلندتر میزنه. در ماه پیش روی میتونیم که به این نتیجه برسیم که بازار میتونه بلندتر بره. حالا نظر به مووینگ اوریج که اینجا هست و نظر به تحلیل تکنیکالی که اینجا برای شما رسم کردیم که قیمت اگر اینجا پایین بیاد تا کجا میاد؟ تا 3,100 دلار آمریکایی خود اومد. ولی از این بعد پس دوباره بالا میره. ولی ما باید بیننده از این باشیم که بالا میره. نمیتونیم خدایی فقط منتظر باشیم که بالا میره و باید یک چیزی رو ببینیم که بریم پوزیشن داخلش بگیریم. حتما اگر نویاد هستین اسپات برین ترید بکنین بالای ایتریوم، بالای بیت کوین. اگری که تجربه خوب دارین، تجربه کافی دارین، برین بالای آلت کوین ها ترید بکنین. اگر دارین، اگر ندارین این جبر نیست، میتونین که بالای بیت کوین و ایتریوم ترید بکنین. این نیاز نیست که دیگه کار انجام بدین و فقط هولدش بکنین برای چند ماه. یه باور داشته باشین که بعد از چندین ماه باز دوباره پول میسازین، باز دوباره. البته فقط هولدش بکنین. مثلا یک ایتریوم اینجا هولد میکنین، اینجا فایده بودین، اینجا هولد میکنین، اینجا فایده بودین. ایتریوم، بیت کوین همشون تقریبا یک نوع حرکت دارن و اینجا میبینید هفته‌وار یک لیگ حرکتی، 2000 لیگ حرکتی. ما منتظر قیمت‌های بلندتر از 4,000 دلار آمریکایی برای هر واحد ایتریوم هستیم و این که شکل میگیره. من اگر شما اینجا خریده بودین در فایده بودین، اینجا خریده بودین، اینجا خریده بودین، اینجا خریده بودین در نقص بودین، ولی از دو سه دونه دیگه تون فایده بودین. یعنی به این مناسبه که دلار کاست اوریج یا میانگین برین ترید بکنین. یعنی که 10,000 دارین، چند تقسیمش میکنین و یک تقسیم میرین میخرین و بالای کوینایی که مارکت کپ بلند داره برین ترید بکنین.
نظر من برای بیت کوین و اتریوم سعودی است. در روزهای پیش روی میتونیم پول بک نزولی داشته باشیم، میتونیم که لیکویدیشن داشته باشیم، ولی روند سعودی است. میتونه که بازار حتی برای یک بار دیگه هم شده، من خودم شخصا خوشبین هستم که یک بار دیگه هم بازار ETH بزنه، بعدش روند نزولی شروع شود و تا اون زمان ما منتظر هستیم و خواهیم دید که چی خواهد شد. اگر از این ویدیو خوشتون آمد حتما لایک بکنین، ما را سابسکرایب داشته باشین و زنگوله را فشار بدین و با دوستان شریک بسازین. خبرهای جدید در راه است. شاید در ویدیوهای بعدی اگر تا انتهای ویدیو ما دیدی حتما در کامنت نوشته بگو که در روزهای بعدی شاید ما بعضی از مسابقات اینجا چالش های را آغاز بکنیم که در بخش پراپ منی است. یعنی که برای شما بیایم یک پول رایگان بتون در بخش ترید یا چالش باشه، چالشی که همگی میتونه پارتیسیپیت بکنه و برای کار بکنه اونجا و بتونه که پیسه پیدا بکنه. البته پول سرمایه اولیه را هم توسط چالش داده برای شما میشه تمام شده، یعنی که یک پراپ منی برای شما خواهد داده شده در آینده هر کسی که فعالیت بیشتر داشته باشه. و اگر داخل کامنت ها فعال هستی حتما در کامنت بنویس که خودت تا اول ویدیو دیدی و متوجه شدی که پراپ منی وجود داره که در آینده برای شاید نه، که البته میتونم به گمان اغلب براتون بگم که 90% میم داخل یوتیوب هم برای چندین نفر میتونم، ولی برای نفرای میتونم که واقعا رفتن و واقعا ارزش همین پراپ دارن، یا یعنی پول اولیه سرمایه گذاری برشون باشه و بعد از این پول بتونن که برای خود یک پول را بسازن. و غالبا به کسایی داده میشه که از صرافی ویکس استفاده میکنن. فعلا اگر تا اول صرافی ویکس نداری یا استفاده نمیکنی، صرافی ویکس استفاده بکنی، اولویت براتون داده میشه. یعنی با کسایی که از صرافی استفاده میکنن و پول زیاد ترید میکنه یا پول کم ترید میکنن فرق نمیکنه، ولی برای اون داده میشه. شب روز خوب و خوش داشته باشید. الله نگهدار همه شما عزیزان. خدا کنه همیشه وقت تنتون سالم، حالتون خوش و جیبتون پر از پول باشه. خداحافظ.